بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. دوستان عزیز، برادران و خواهران گرامی، مسلمانان، مؤمنین، موحدین، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در دومین درس از کتاب سنه امام ابو عبدالرحمن عبدالله ابن الامام احمد ابن حنبل رحمه الله و اجمعین هستیم. دوستای عزیز، دیروز قسمتی از درس اول خواندیم که در درس اول باب اول بود، در رد بر جهمیه بود، نماز خواندن پشت جهمیه، تکفیر جهمیه و بعد از صفات الله سبحانه و تعالی را نقل کردیم و بعد از شبهاتی در مورد خلق قرآن جهمیه می آوردن، می گفتن قرآن مخلوق است. بعد از شبهاتی که می آوردن او را پاسخ دادیم و امروز ادامه درس می خوانیم ان شاء الله تعالی. دیروز دو حدیث مان از ادامه درس ما که او را ادامه میتیم ان شاء الله. دو روایت ما گفتیم که در این روایات که سعی میکنیم که راوی آخر بگیریم، چون در بین روایاتی که امام عبدالله نقل میکنه ممکن 2 نفر 3 نفر میباشن، ما سعی میکنیم که راوی آخر بگیریم. فطر ابن حماد روایت میکنه، میگه از پدر خود شنیدم که او گفته بود که از مالک ابن دینار شنیدم: الناس یقولون مالک ابن دینار زاهد، مالک ابن دینار زاهد، انما زاهد عمر ابن عبدالعزیز الذي اتته الدنيا فتركها. گفت مردم میگن که مالک ابن دینار زاهد است، میگه در حقیقت عابد که است عمر ابن عبدالعزیز است، انسان زاهد که است عمر ابن عبدالعزیز است. دنیا برش آمد لیکن از دنیا روی گردان. الله تعالی برش خلافت داد، ملک داد، پادشاهی داد، لیکن از دنیا هیچ چیز را برای خود انتخاب نکرد. اسماعیل ابن اسحاق روایت میکنه، میگه از نصر ابن علی شنیدم که او میگفت احمد ابن حنبل امره بالآخره کان افضل. گفت احمد ابن حنبل مسئله او در آخرت است، او انسان نیکی بود، یعنی او فضیلت داشت، برتر بود. لانه اتته الدنيا فتفع عنه، به او هم که از دنیا آمد لیکن به دنیا پشت کرد، دنیا را انتخاب نکرد. و امام احمد رحمه الله که از زندگی غریبانه را تیر میکرد، زندگی که با پادشاه ها با ملوک نبود. حتی زمانی که جهمیه سقوط کردن، جهمیه را الله تعالی ذلیل رسوا کرد و حکومت و خلافت به دست متوکل افتاد، دست کسی افتاد که به منهج اهل سنت بود. از امام احمد خواستن که بیا وظیفه اجرا بکنه، پول روان میکردن، لیکن امام احمد هیچ بار مال از اونها را قبول نکرد، پول از اونها را قبول نکرد. امام احمد قبول نکرد که با اونها در یک جای باشن. از این خاطر میگه که امام احمد فضیلتش بالاست. این در واقع به این شکل هم است که امام احمد مشهور است به امام اهل سنت، در حالی که قبل از او ائمه بیشتر تیر شدن، مثل امام سفیان ثوری خیلی به مراتب از امام احمد عالمتر بوده و امیر المؤمنین در حدیث میگن و امام اهل سنت مورا میگن و خیلی سفیان ثوری و سفیان ابن عیینه ائمه دیگری هم بودن. لیکن در زمان امام احمد که اون فتنه جهمیه به اوج خود رسیده بود و حکومت هم خلافت هم که از کلش جهمیه شده بود و امام احمد تک و تنها مانده بود. هیچ کسی با امام احمد جز یک چند نفر دیگه کسی نمانده بود و الله سبحانه و تعالی امام احمد ثبات داد، استقامت کرد. الله تعالی دین به وسیله او یاری کرد و الله تعالی دین یاری داد و سختی های زیادی دید، مشکلات زیادی دید، تا که الله سبحانه و تعالی اهل حق پیروز کرد و پیروزی اهل حق از به امام احمد نشان داد. دوستای عزیز، روایات دیگر را که میاریم از عبدالرحمن ابن مهدی است رحمه الله تعالی. این روایاتی که میگم اینا هر کدامشان یا تابعی هستن یا تبع تابعی هستن، کسانی هستن که از ائمه اهل سنت هستن، اینا از ائمه سلف هستن. ممکن نامه‌شان اما شما نشنیده باشین، لیکن اینها کسانی هستن که همه از قرن 2 هستن، همه
از قرن 3 هم نیست، مکمل از قرن 2 هجری می باشن. وقتی روایتی از اینا به شما خوانده میشه، به روایت از این انشاءالله دقت بکنن و دلتون جمع باشه که کدام روایت ضعیف نیست. و خیلی اگر در بعضی از روایات ضعیف نباشه، اکثر روایات که از روایاتی است که قوی است و صحیح است، به خاطر که امام عبدالله که او امام حدیث است و امام جرح و تعدیل است و راوی‌ها رو خوب صحیح میشناخت، همیشه از پدرش پرسان میکرد و نقل میکرد. امام عبدالله از پدرش که امام احمد است رحمت الله علیهما روایت میکنه که امام احمد میگه شنیدم از عبدالرحمن ابن مهدی که او میگفت من زعم ان الله تعالی لم يكلم موسى صلوات الله عليه يستتاب فإن تاب وإلا ضرب عنقه. گفت از عبدالرحمن ابن مهدی شنیدیم که میگفت اگر کسی زعم بکنه تو بگه که الله سبحانه و تعالی با موسی علیه السلام سخن نگفته، الله تعالی با موسی تکلم نکرده، گویی انسان از کفر توبه داده میشه. اگر توبه کرد خوب و الا گردنش زده میشه. و امام ابن بطه در ابانة الکبری ایره نقل کرده، هم به همین شکل از امام احمد رحمه الله نقل کرده. و در اسماء و صفات عمرو بن عباس میگه از عبدالرحمن ابن مهدی شنیدیم که در نزد او از جهمیه سخن گفته شد و او گفت ارا ان یعرضوا علی السیف، نظر میاس گفت که باید شمشیر بر اونها پیش شود، شمشیر باید با اونها کارشان تمام بکنن. و عمرو بن عباس میگه از عبدالرحمن ابن مهدی شنیدم که با او گفتن که قیل له ان الجهمیه یقولون ان القرآن مخلوق، فقال إن الجهمية لم يريدوا ذا وإنما أرادوا أن ينفوا أن يكون الرحمن على العرش استوى وأرادوا أن ينفوا أن يكون الله تعالى كلم موسى وقال الله تعالى وكلم الله موسى. و عبدالرحمن ابن مهدی گفتن که جهمیه میگن که قرآن مخلوق است. او گفت که تنهایی گپ نمیگن و هدفشان تنهایی گپ نیست، بلکه آنها میخوان که نفی بکنن از اینکه الله تعالی بر عرش باشه. ایرا میگن که الله بر عرش نیست. وقتی ایرا که انکار میکنن یعنی ذات الله رو انکار میکنن. و گفت اونا میخوان ایرا انکار بکنن، نفی بکنن که الله سبحانه و تعالی با موسی علیه السلام سخن نگفته، در حالی که الله تعالی در قرآن میگه که و کلم الله موسی تکلیما، الله سبحانه و تعالی با موسی سخن گفت، سخن گفتنی. و روایت دیگری که از عبدالرحمن ابن مهدی از فرزندش روایت میکنه و امام احمد عبدالرحمن ابن مهدی میگه اینا لا نرى ان نستتیب الجهمیه. اینجا روایت دیگری که از نقل شده است میگه نظر میست که این جهمیه کس اینا توبه داده نشوان، میگه نظر میست که اینا توبه داده نشوان، بلکه وقتی که دیده کسی را که قولی از جهمیه را میگه باید گردنش زده شود، باید کشته شود. امام دارمی رحمه الله که در رد علی الجهمیه نوشته از ربیع ابن نافع نقل میکنه که میگه ما از با امام احمد ابن حنبل رحمه الله در کشتن جهمیه کس گفتگو کردیم. امام احمد میگفت که توبه داده شوان بعد قتل شوان اگه توبه نکردن. فقلت له اما خطباؤهم فلا يستتابون وتضرب اعناقهم. میگه ما گفتم که کسانی که خطیبایشان بودن، کسانی که دعوت میدادن، سخنرانی میکردن، مردم دعوت میدادن به عقیده جهمی، اینا توبه داده نمیشن، اینها بلکه گردنهایشان زده میشه، قتل میشن. میگه لأن الخطباء اعتقدوه دينا في أنفسهم على بصر منهم بسوء مذاهبهم أظهر الإسلام تعوذا وجنة من القتل. میگه زیرا به خاطر که خطبایشان کس این امو کفری که انجام میتن او را به عنوان دین خود انتخاب کردن، و اگر یک چیزی از اسلام به خود آشکار میکنن به خاطر از این است که از مرگ خود نجات پیدا بکنن و کسی اونها را به قتل نرسانه. و روایت دیگری که از عبدالرحمن ابن مهدی است لو كان لي من الامر شيء لقمت على الجسر فلا يمر بي احد من الجهمية الا سألته عن القرآن فإن قال انه مخلوق ضربت رأسه ورميت به في الماء. عبدالرحمن ابن مهدی میگه اگر من قدرت میداشتم، اگر به من یک چیزی میبود قدرت میداشتم، به پل ایستاد میشدم در مسیر راه ایستاد میشدم، پلی که سر آب است. میگه هر کسی که اگر از جهمیه تیر میشد از او پرسان میکردم در مورد قرآن، اگر میگفت که قرآن مخلوق است میگه سرش میزدم و به آب مینداختم. در اینجا میگه که یعنی اما توبه را کس برای شرط ندانستم، بلکه وقتی گفت قرآن مخلوق است، وقتی که صفتی از صفات جهمیه را داشت، وقتی که گفت که الله سبحانه و تعالی بالای عرش نیست، وقتی گفت که الله تعالی دست نداره، الله صورت نداره، وقتی که رویت الله تعالی را انکار کرد،
یکی از صفات الله تعالی را انکار کرد، یا تأویل کرد یا تعطیل کرد، به هر شکلی که بود او جهمی گفته میشه و سزایش همی است که باید قتل شود. سزایش همی است که باید قتل شود. و عبدالرحمن ابن مهدی به یحیی بن سعید میگه یا ابا سعید لو ان رجلا جهمیا مات و انا وارثه ما استحللت انا آخذ من میراثه. اگر یک مرد جهمی مرد، هلاک شد، اگر من کسی بودم که از او میراث میبردم، برای من حلال نیست که از او میراث بگیرم. چرا؟ چون از کافر کسی میراث گرفته نمیتونه. از کافر کسی میراث گرفته نمیتونه. و عبدالرحمن ابن مهدی میگه الجهمیه یستتابون فان تابوا و الا ضربت اعناقهم. جهمیه توبه داده میشن از کفر، اگر توبه کردن خب و الا گردنهایشان زده میشه. به هر حال در بعضی از روایات آمده که عبدالرحمن ابن مهدی رحمه الله گفته که توبه داده میشن. در بعض از روایات آمده که نه، گردنشان زده میشه بدون توبه. اقوال دیگه ای که میاریم از یزید ابن هارون است. این یکی از ائمه حدیث، از ائمه اهل سنت میباشه که حتی ایرم که امیر المؤمنین میگن در حدیث، یکی از ائمه مشهور اهل سنت از یزید ابن هارون رحمه الله. میگه و ذکرت الجهمیه فقال هم والله زنادقه. در نزد یزید ابن هارون رحمه الله نقل کردن از جهمیه، او گفت که آنها زندیق هستند، قسم به الله که آنها زندیق هستند. و زندیق گفتیم زندیق کسی است که اسلام خود آشکار میکنه و کفر خود پنهان میکنه. حدثني أحمد بن إبراهيم قال سمعت يزيد بن هارون وذكرت الجهمية فقال هم والله زنادقة عليهم لعنة الله. میگه از یزید بن هارون شنیدم که در نزد او از جهمیه گفته شد و او گفت که والله اینها زندیق هستند، لعنت الله بر اینها باشه. سمعت شاذ بن يحيى وأثنى عليه خيرا قال حلف لي يزيد بن هارون في بيته والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحیم من قال القرآن مخلوق فهو زندیق. میگه که یزید بن هارون رحمه الله قسم خورد، قسم به الله که هیچ الهی نیست جز او که دانا می باشه بر آنچه که پنهان است و آنچه که آشکار است. الرحمن الرحیم که بخشنده و مهربان است. من قال القرآن مخلوق فهو زنديق. کسی بگه قرآن مخلوق است او زندیق است. حدثني إبراهيم ابن عبد الله قال كنا عند يزيد بن هارون وشاذ بن يحيى يناظره في شيء من أمر المريسي وهو يدعو عليه فتفرقنا على أن يزيد قال من قال القرآن مخلوق فهو كافر وجعل شاذ بن یحیی یلعن المریسی. راوی روایت میکنه میگه ما نشسته بودیم میدیدیم که شاذ بن یحیی در چیزی از گفته های بشر مریسی ملعون کافر با هم گفتگو میکردن، مناظره میکردن، در حالی که او بر علیش دعای بد میکرد. میگه فتفرقنا، ما جدا شدیم در حالی که یزید میگفت من قال القرآن مخلوق فهو کافر. کسی که بگه قرآن مخلوق است او کافر است. و میگه شاذ بن یحیی بر مریسی کافر کس لعنت میفرستاد. و همچنین از امام احمد هم ثابت است که امام خلال روایت کرده که امام احمد میگفت ملأ الله قبر المریسی نارا. الله تعالی قبر بشر مریسی را از آتش پر بکنه. و امام ابن بطه در ابانة الکبرى از ربیع ابن سلیمان روایت میکنه که او میگه از امام شافعی رحمه الله شنیدم که او مناظره داشت با حفص الفرد در نزد والی مصر. امام شافعی را برده بودن که با یکی از رؤوس یا یکی از دعوتگران جهمیه به نام حفص الفرد مناظره بکنه. فقال له الشافعی کفرت بالله الذي لا اله الا هو. کافر شدی به او ذاتی که با اللهی که هیچ الهی نیست جز او. ثم قاموا فانصرفوا فسمعت حفصا يقول اشاط والله الذي لا اله الا هو بدمي. میگه او جهمی کافر گفت قسم به الله که خون مرا حلال کرد. قسم به الله گفت شافعی خون مرا حلال کرد. و راوی روایت میکنه میگه از یزید ابن هارون شنیدم میگفت من قال القرآن مخلوق فهو والله الذي لا اله الا هو زنديق. و قسم به الله که هیچ الهی نیست جز او. هر کسی که بگه قرآن مخلوق است او زندیق است. و ابو یوسف القاضی که شاگرد ابو حنیفه می باشه، در درس قبلی هم گفتیم که او از غلات مرجئه می باشه لیکن جهمی نبوده. او میگه جیعونی بشاهدین یشهدان علی المریسی والله لأملأن ظهره و بطنه بالسیاط یقول فی القرآن یعنی مخلوق
او قاضی بود، گفت برین، گفت 2 شاهد بیارین که با بشر مریسی ملعون کافر شهادت بتن که این گفتگی از قرآن مخلوق است. اگر همیگه به گفته باشه شکمش و یعنی پشت رویش از شکنجه و از ذلت و کوب که از زیر پر میکنم، یعنی زیاد شکنجه و ذلت و کوبش میکنم. و راوی روایت میکنه که از یزید ابن هارون شنیدم و یزید ابن هارون رحمه الله گفته شد من الجهمیه فقال من زعم ان الرحمن على العرش استوى على خلاف ما يقر في قلوب العامه فهو جهمی. گفت کسی بگویه، یعنی آیه‌ای که در سوره طه است، الله سبحانه و تعالی میگه که الرحمن علی العرش استوى، الله سبحانه و تعالی بر عرش قرار گرفت، الله تعالی بر عرش نشست کرد، الله تعالی بر عرش نشست و قرار گرفت. کسی امیره برخلاف او چیزی که در قلوب عامه مردم است. یعنی قلوب عامه مردم چی است؟ انسان که به فطرت تولد میشه، انسان به فطرت تولد میشه، او انسان خودش میدانه که الله در آسمان هاست. چون انسان وقتی که به او سختی میایه، مشکلات میایه، وقتی دعا میکنه دست خود کدام طرف بالا میبره؟ نه طرف راست، نه طرف چپ، نه طرف پایین، بلکه دست خود بالا میبره. و وقتی سختی میایه به آسمان ها نگاه میکنه. انسان فطرتاً به ایمان داره که الله سبحانه و تعالی در آسمان است. و یزید ابن هارون رحمه الله امیر اشاره میکنه کسی او چیزی که در قلوب عامه مردم است او را اگر انکار بکنه یا یه بگه که الله تعالی در هر جا است بگه، مثل جهمیه که میگفتن، جهمیه قدیم و جهمیه عصر. جهمیه عصر کی است؟ ماتریدی های کفار است. ماتریدی های کفار امروز عموم احناف، یعنی 99% یا 100% بگیم هم که انشاءالله دروغگو نمیشیم، عموم احناف ماتریدی هستن. حتی یعنی اگر در بین احناف بهترینشان بگیریم، فرقه بهترینشان ممکنه اون 5 پیریا باشن که با قبر پرستی کم کم مبارزه دارن، لیکن در عقیده که اونها را بگیری، در عقیده در توحید اسماء و صفات میبینی که اونها هم کس ماتریدی هستن. یعنی یگان حنفی رو شما نمیابین که او ماتریدی نباشه و یا به همین شکل امروز کسایی که امروز به امام شافعی خود نسبت میتن در مناطق که در عجم زندگی میکنه، در مناطق ایران و در بعضی از مناطق دیگری که زندگی میکنه، اکثر اینا اشعری میباشن، اکثرشان اشعری هستن که علو الله سبحانه و تعالی در آسمان انکار کردن، علو الله تعالی رو تعویل کردن. وقتی تعویل کردن تعویلشان به حد رسید که تعطیل کردن. میگن الله سبحانه و تعالی مکان نداره. وقتی تو بگی که الله تعالی بر آسمان است، چنانچه الله سبحانه و تعالی گفته، الله سبحانه و تعالی بالای عرش است، بر عرش الله تعالی نشسته است، بر عرش قرار گرفته است، اگر توی گپ بگی تو رو مجسمه میگن، کافر میگن و 100 رقم فتوا سرت ثابت میکنن. در حالی که اگر اقوال اینها رو ببینیم، اقوالشان مخالف با آیات قرآن، مخالف با احادیث رسول صلی الله علیه وسلم و مخالف با دین تمامی انبیا می باشند و مخالف با منهج سلف و صالحین رحمهم الله و اجمعین می باشند. در اینجا از یزید ابن هارون پرسیده میشه که جهمیه کی است؟ جهمیه را تعریف میکنه که جهمیه کسانی هستند که علو الله سبحانه و تعالی را انکار میکنن. هرگز اونا نمیگن که ما آیه قرآن قبول نداریم. امروز جهمیه نمیگن ما آیه قرآن قبول نداریم، بلکه تعویل میکنن و تعویلشان به سرحد میرسه که تعطیل صفات الله سبحانه و تعالی را میکنن و این کفر است. و این کفری است که حتی یهود و نصارا تو کفر نداشتن. یهود و نصارا اقرار میکنن که الله تعالی بالای عرش است. حتی اون فرعون اقرار میکنه که الله تعالی در آسمان هاست. در قصه موسی علیه السلام و فرعون میگه و قال فرعون یا هامان ابن لی صرحا لعلی ابلغ اسباب السماوات فاطلع الى اله موسی. با هامان میگه که تو برای من یک قصر رایت، یک چیزی را جور کن که با آسمان ها برسه، ما با اله موسی از دیدار بکنم، با اله موسی از او احوالش بگیرم. معاذ الله. اما فرعون هم کسی اقرار میکنه که الله تعالی با آسمان هاست. سبحان الله. امروز این جهمیه که از این ماتریدی های کفار، اشعری های کفار علیهم لعنت الله والملائکه والناس اجمعین، اینها که از این تعویل میکنن، تعطیل میکنن، قبول ندارن که الله سبحانه و تعالی بالای آسمان ها باشه. از این خاطر امام عبدالله ابن مبارک رحمه الله میگه که اینا اصلا الله را عبادت نمیکنن. چیزی را که اینا عبادت میکنن او معبودی است که نه در آسمان هاست، نه مکان داره، و معبودی را عبادت میکنن که نمیبینه و نمیشنوه، دست نداره، ساق نداره، قدم نداره، صورت نداره. بله اینا یک معبود را عبادت میکنن. مثل که در درس قبلی گفتیم در قصه ابراهیم علیه السلام است که ابراهیم علیه السلام میگه یا ابت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر.
ای پدر من چرا کسی را عبادت میکنی که نمیشنه و نمیبینه؟ بله، معبودی که نمیبینه و نمیشنه او صنم است، او الله سبحانه و تعالی نمیباشه. و جهمیه کس همون یک معبود را عبادت میکنن. جهمیه قدیم و جهمیه عصر ما اینا هرگز الله سبحانه و تعالی را عبادت نکردند و نمیکنند. ابو عمر تلمنکی که متوفای 429 هجری می باشه، در اصول الى معرفت الاصول میگه اجمع اهل السنه على ان الله تعالی على عرشه على الحقیقه لا على المجاز. میگه که اهل سنت اجماع کردن که الله سبحانه و تعالی با ذات خود بر عرش می باشه. حقیقتا الله سبحانه و تعالی با ذات خود بر عرش است، نه بر شکل مجازی که جهمیه میگن. و سیجزی متوفای 404 هجری در ابانه می فرماید و ائمتنا كالثوري ومالك وابن عيينة وحماد بن سلمة وحماد بن زيد وابن المبارك والفضيل بن عياض وأحمد وإسحاق متفقون على أن الله فوق العرش بذاته وأن علمه بكل مكان. میگه ائمه ما، یعنی ائمه اهل سنت، مثل امام سفیان ثوری، امام مالک ابن انس، امام سفیان ابن عیینه، امام محمد ابن سلمة وحماد ابن زيد وامام عبد الله ابن المبارك وفضيل ابن عياض وامام احمد ابن حنبل وامام اسحاق، ائمه ما كلشان متفقون، اتفاق دارن که الله سبحانه و تعالی با ذات خود بر عرش می باشه و علم الله تعالی کس در هر جای است. علم الله سبحانه و تعالی در هر جای می باشه، لیکن خود الله تعالی با ذاتش در آسمان ها بالای عرش است. روایت دیگری که از یزید ابن هارون است، اسحاق ابن بهلول روایت میکنه، میگه از او پرسیدم اصلی خلف الجهمیه؟ قال لا. پرسیدم که آیا پشت جهمیه نماز بخوانم؟ گفت نه. قلت اصلی خلف المرجئه؟ گفتم آیا پشت مرجئه نماز بخوانم؟ گفت قال انهم لخبثاء. گفت اینها هم خبیث‌ترین مردم هستند. نه پشت جهمیه نماز خوانده میشن، نه پشت مرجئه نماز خوانده میشه. هر دو طایفه کفار هستند و امروز چقدر این طایفه کس در بین مسلمان ها زیاد هستند، چقدر این طایفه کس امروز خود به اسلام نسبت میتن، به اهل سنت خود نسبت میتن، حتی به سلفیت طایفه کس خود نسبت میتن. طایفه جهمیه که امروز گفتم اکثر عموم احناف کس جهمی میباشن، به خاطر که کلشان ماتریدی هستن و در باب عقیده کس ماتریدی هستن و همچنین در باب ایمان و در دیگر مسائل که مرجئه هستن. اینها از چندین طریق کس اینا کافر شدگی هستن به الله سبحانه و تعالی. امام عبدالله رحمه الله روایت دیگری را در این میاره از جماعتی از علما که گفته میشه، گفتم مکمل قرن 2 هجری است، حتی قرن 3 نمی باشه، مکمل قرن 2 هجری است. از معاذ بن معاذ روایت است که میگه من قال القرآن مخلوق فهو کافر. کسی که بگه قرآن مخلوق است او کافر است. و راوی روایت میکنه، میگه از شباب ابن سوار شنیدم که میگفت اجتمع رأی و رأی ابي النضر هاشم ابن القاسم و جماعة من الفقهاء على أن المريسي كافر جاحد نرى أن يستتاب فإن تاب وإلا ضربت عنقه. میگه رأی ما و رأی ابی نضر هاشم و جماعتی از فقها، گروهی از فقها، جماعتی از فقها، رأی ما به این شد که بیشتر مریسی کافر است، منکر آیات قرآن است. نظر ما این است که توبه داده شود، اگر توبه کرد خوب و الا گردنش زده شود. و شباب ابن سوار و عبدالعزیز ابن ابان القرشی، این هر دویشان میگن القرآن کلام الله عز وجل و من زعم انه مخلوق فهو کافر. قرآن کلام الله سبحانه و تعالی است و هر کسی او را زعم بکنه که مخلوق است فهو کافر، کافر است. و حدثني محمد بن هارون الحربي قال سمعت ابا توبة الحلبي يكفر من قال القرآن مخلوق. از ابا توبة الحلبي روایت است. ابا توبة الحلبي فکر کنم از استادای امام احمد می باشه. میگه او تکفیر میکرد کسی که بگه که قرآن مخلوق است، او تکفیر میکرد کسی که بگه قرآن مخلوق است. سمعت نعیم ابن حماد یکفرهم. میگه ما از نعیم ابن حماد شنیدیم که او تکفیر میکرد من قال القرآن مخلوق فهو کافر بالله. میگه هر کسی که بگه قرآن مخلوق است او کافر بالله است.
و میگفت که نظر می است که ان جهادهم عندي افضل من جهاد الروم و ارى ان قتلهم بلا استتابه. نعیم ابن حماد رحمه الله میگفت که جهاد با جهمیه، جهاد با کسانی که صفتی از صفات الله سبحانه و تعالی را انکار میکنن، جهاد با کسانی که میگن قرآن مخلوق است، بهتر است از جهاد با روم. و میگه نظر می است که باید اینا قتلشان بدون استتابه. ایره امام حرب کرمانی در کتاب سنه خود نقل کرده و در اینجا امام عبدالله هم ایره نقل کرده. و روایت دیگری که اینجا است از بشر ابن الحارث است که او میگفت لا تجالسوهم ولا تكلموهم وان مرضوا فلا تعودوهم وان ماتوا فلا تشهدوهم. بشر ابن حارث میگفت که با اونها نشینین، لا تجالسوهم، با جهمیه نشینین و با اونها سخن نگین، و اگر مریض شدن به عیادتشان نرین، و اگر هلاک شدن از دنیا رفتن به جنازهشان نرین، چون اونها کفار هستند دیگه، با کفار که از به همین شکل معامله میشن. و روایت دیگری که از ابن ابی مریم است که میگفت من زعم ان القرآن مخلوق فهو کافر، کسی که بگه قرآن مخلوق است او کافر است. و روایت دیگری که از عمرو بن ربیعه است ابن طارق میگفت القرآن کلام الله من زعم انه مخلوق فهو کافر، قرآن کلام الله سبحانه و تعالی است، کسی که بگه مخلوق است او کافر است. از ابو الاسود نضر بن عبد الجبار روایت است که میگوید القرآن کلام الله عز وجل من قال القرآن مخلوق فهو کافر هذا کلام الزنادقه. قرآن کلام الله سبحانه و تعالی است، کسی که بگه قرآن مخلوق است او کافر است. این سخن اهل زندیق است، سخن منافقین است که بدتر و حکم از اونها بدتر از کفار می باشه. و از عباد ابن عوام روایت است که میگه کلمت بشر المریسی و اصحاب بشر فرأیت آخر کلامهم ینتهی ان یقول لیس فی السماء شیء. میگه با بشر مریسی ملعون کافر و با رفیقای کافرش میگه ما گفتگو کردم، دیدم که آخر سخنشان است که میگن در آسمان چیزی نیست، آخر سخنشان است که الله وجود نداره معاذ الله. و امروز چقدر بشرهای مریسی که در زمان ما هستن، چقدر بشرهای مریسی که امروز هستن، مدارس دارن در افغانستان، در پاکستان، در ایران، در خیلی جاها مدارس دارن و عقاید کفری جهمیه را که است با نام جدیدتری که امروز تغییر دادن با عنوان ماتریدی و اشاعره، عقاید کفریشان را نشر میکنن و علو الله سبحانه و تعالی را انکار میکنن، بلکه خود الله تعالی را انکار میکنن. وقتی انکار میکنن که الله در آسمان نیست، یعنی الله را انکار میکنن، الله را انکار میکنن. مسعود القاضی روایت میکنه میگه از امیر المؤمنین هارون الرشید شنیدم که گفت بلغنی ان بشر المریسی یزعم ان القرآن مخلوق لله علی ان اظفرنی به الا قتلته قتلة ما قتلته احدا قط. میگه شنیدم که بشر مریسی میگه قرآن مخلوق است، به من گفته شد که بشر مریسی میگه قرآن مخلوق است، که قسم به الله که الله تعالی را اگه به من دست ما بده ایتو قتل بکنم که هیچ ایتو قتل نکرده باشم. و روایت دیگری که از هارون ابن معروف است میگه من قال القرآن مخلوق فهو يعبد صنما ثم قال لي احكي هذا عني. هارون ابن معروف رحمه الله گفت کسی بگه که قرآن مخلوق است او در حقیقت بت عبادت میکنه، صنم بت عبادت میکنه. و برام گفت که ایره بنویس، یعنی بنویس از طرف ما. و یحیی بن معین امام جرح و تعدیل از ائمه حدیث است که امام احمد میگه حدیثی را که یحیی بن معین قبول نکنه ما هم قبول ندارم، چون امام جرح و تعدیل میباشه. او میگه من قال القرآن مخلوق فهو کافر، گفت کسی که بگه قرآن مخلوق است او کافر است. و روایت دیگری که است مرد میگه به هشیم گفتن فلانی که است میگه که قرآن مخلوق است، فقال اذهب الیه فاقرأ علیه اول الحدید و آخر الحشر فان زعم انهما مخلوقان فاضرب عنقه. میگه به من گفت که برو در نزدش، برو اول آیات از سوره حدید و آخر سوره حشر تلاوت بکن، اگر گفت که این آیات مخلوق است فاضرب عنقه، گردنش بزن که او کافر است. میگه به همین شکل باز رفتم در نزد ابی هاشم الغسانی، به او گفتم که همین یک مرد است، همون میگه گفت او هم امی گفت گفت اصلا لم یزید و لم ینقص، اضافه هم نکرد کم هم نکرد. همون گفت که هشام گفته بود همون گفت که ابی هاشم الغسانی هم گفت. و روایت دیگری که از ابا عبید است میگه من قال القرآن مخلوق فقد افترى على الله عز وجل وقال عليه ما لم تقله اليهود والنصارى.
میگه کسی بگه قرآن مخلوق است او به الله سبحانه و تعالی تهمت بسته، افترا بسته بر الله تعالی و سخنی را گفتگی است که یهود و نصارای گپ نگفتگی هستند. به همین شکل امام لالکایی رحمه الله از ابو عبید القاسم ابن سلام رحمه الله روایت میکنه: من قال القرآن مخلوق فهو شر ممن قال إن الله ثالث ثلاثة جل الله تعالى لأن أولئك يثبتون شيئا وهؤلاء لا يثبتون المعنى. میگه کسی بگه که قرآن مخلوق است او بدتر از مسیحی ها می باشه. مسیحی هایی که میگفتن که الله سه تاست، میگه بدتر از اونا می باشن، به خاطر که میگه اونا که یک چیز را ثابت میکنن لیکن اینا هیچ چیز را ثابت نمیکنن. و امام بخاری رحمه الله در کتاب خود خلق افعال العباد میگه: نظرت في كلام اليهود والنصارى والمجوس فما رأيت قوما أضل في كفرهم منهم وإني لأستجهل من لا يكفرهم إلا من لا يعرف كفرهم، يعني الجهمية. امام بخاری رحمه الله و رضی الله تعالی عنه میگه: نظر کردم به سخنان یهود و نصارا و مجوسی ها و سخنای اونها را دیدم و سخنای جهمیه را دیدم. میگه دیدم که جهمیه کافرتر بودن از یهود و نصارا و مجوس، از اونها کدام کافرتر بودن مگر به کسی که اینا را نشناسه و از کفر از اینا خبر نباشه. و جهمیه عصر ما ماتریدیه و اشاعره کفار هستند. الله سبحانه و تعالی توفیق بده ان شاء الله با معرفی کتاب های اینها و اقوال ماتریدی هایی که هستن بپردازیم. میبینین که اقوال اینها بدتر و شنیع‌تر از جهمیه قدیم بوده، اینها کافرتر از جهمیه قدیم هستند، اما امروز به عنوان اهل سنت، به عنوان مسلمانان بین مردم مشهور هستند. و عبدالله ابن ادریس رحمه الله میگه: الیهود و النصارى والمجوس هم والله خیر ممن یقول القرآن مخلوق. میگه یهود و نصارا و مجوس والله بهتر هستند از کسی که میگه قرآن مخلوق است. ما هم میگیم والله العظیم و تالله و بالله که یهود و نصارا و مجوس بهتر هستند از این احناف ماتریدی، از این ماتریدی ها و اشاعره که امروز هستن، از اینا والله یهود و نصارا بهتر هستند. و در کتاب خلق افعال العباد که از امام بخاری رحمه الله از سعید ابن عامر روایت میکنن: الجهمیه شر قولا من اليهود والنصارى. جهمیه سخنایشان بدتر از یهود و نصارا است. قد اجتمعت اليهود والنصارى واهل الاديان ان الله تبارك وتعالى على العرش وقالوا هم ليس على العرش شيء. میگه که یهود و نصارا و اهل دین ها کلش اجماع کردن، کلش اتفاق دارن که الله سبحانه و تعالی بر عرش است، لیکن اینا میگن بر عرش چیزی نیست. و روایت دیگری که از انس ابن عیاض ابن ضمره است، از او پرسیده میشه که اصلی خلف الجهمیه. اسحاق ابن محلول از او میپرسه که آیا پشت جهمیه نماز بخوانم؟ قال لا، گفت نه پشت جهمیه نماز خوانده نمیشه. باز این آیت میخوانه: و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه وهو فی الاخره من الخاسرین. کسی که دین غیر از اسلام برمیگزینه الله سبحانه و تعالی از او قبول نمیکنه و او در آخرت از زیان دیدگان میباشه. و روایت دیگری که از احمد ابن دورقی روایت میکنه که میگه از زهیر البابی شنیدم که با گفتم که او میگفت: اذا تيقنت انه جهمی اعدت الصلاه خلفه الجمعه و غیرها. میگه هر جایی که فهمیدم که جهمی است میگه نماز خود اعاده کردم، نماز جمعه بود یا غیر جمعه، هر نمازی که بود میگه نماز خود اعاده کردم پس خواندم. امروز کسایی پیدا میشن، امروز کسایی که خود به سلفیت نسبت میتن، جهمی ها و مرجئه های کافری که امروز هستن، امروز در مسئله عذر و جهل که میاین میگن که امام احمد رحمه الله پشت جهمیه نماز میخوان. الله کفار لعنت بکنه. ما و شما دو روز است که در دو درسی که داریم ده ها قول میاریم، یک قول نیست، ده ها قول آوردیم که در هر قولی است که نماز پشت جهمیه خوانده نمیشه. اونا کفار هستن و جهل بر از اینا هیچ وقت عذر نمیشه. خواندیم به این اقوال که هیچ کدام از ائمه کس به اینا جهل عذر ندادن، تکفیر کردن اینها را. لیکن امروز کسایی پیدا میشن حتی از متأخرین، ایتو انسانای گمراه پیدا شدن که به امام احمد نسبت میدن که گویا امام احمد رحمه الله جهمیه را تکفیر نکرده باشه، گویا امام احمد جهمیه را به صورت معین تکفیر نکرده باشه. افتراهایی است که بر ائمه اهل سنت نسبت دادن و ما این کتاب سلف به خاطر این نمیشه آغاز کردیم که ما اقوال خود سلف بخونیم بدون از اینکه مراعات کسی را بکنیم، بدون از اینکه مصلحت کسی را بگوییم و بدون از اینکه چی بکنیم. ان شاء الله را بیان میکنیم که الله سبحانه و تعالی بلکه توفیق بر ما بده. الله سبحانه و تعالی را مستفید واقع بکنه، نافع واقع بکنه.
و الله تعالی کسی را که هدایت کرده باشه انشاءالله به این کتاب به این اقوال کسی سبب میشه برای هدایتش انشاءالله. و روایت دیگری که امام عبدالله رحمه الله آورده میگه و ذکر شیخ من اهل خراسان، گفته شد شیخی از اهل خراسان، قال لما تکلم ابن علیه، زمانی که ابن علیه سخن گفت، قلت للحجاج الاعور، به حجاج گفتم بین لنا علمنا ای شیء یریدون بمخلوق، میگه با او گفتم که به ما یاد بده اینا چی میگن از این که میگن قرآن مخلوق است، هدفشون چی است؟ قال یریدون انه لیس شیء، گفت اینا میخوان بگن که چیزی نیست، هیچ چیزی نیست. و قال مرة اخرى سألت الحجاج عمن قال القرآن مخلوق ای شیء یریدون قال التعطیل، میگه بار دیگر از حجاج پرسیدم که اینایی که میگن قرآن مخلوق از هدفشان چی است؟ گفت اینا میخوان که تعطیل کنن. و به همین شکل روایتی است که از وکیع رحمه الله روایت است، میگه لا تستخفوا بقولهم، میگه قول از اونا را کس یعنی سبک نشمارن کسی که میگه القرآن مخلوق، فانه من شر قولهم، زیرا که از بدترین اقوالشان است، و انما یذهبون الى التعطیل، بخاطر که اینا میخوان که را تعطیل بکنن. و قول از یعقوب الدورقی است که از امام احمد رحمه الله نقل میکنه که امام احمد میگه انما يدور هؤلاء على الابطال والتعطیل، گفت اینا میخوان که باطل بکنن، این قرآن باطل بکنن، این صفات الله سبحانه و تعالی را باطل بکنن و تعطیل بکنن، میخوان تعطیل بکنن، میخوان باطل بکنن که الله سبحانه و تعالی دست داره، میخوان تعطیل بکنن که الله سبحانه و تعالی بالای عرش باشه، میخوان تعطیل بکنن باقی صفات الله سبحانه و تعالی را. وقال نعم، وقال احمد بن حنبل عليهم لعنت الله، امام احمد رحمه الله گفت لعنت الله بر اونها باشه. روایت دیگری که از عیسی بن یونس است که از او یکی پرسان میکنه، فسأله رجل عما يقول القرآن مخلوق فقال کافر او کفر، از او پرسیده میشه در مورد کسی که میگه قرآن مخلوق است، میگه که کافر است یا میگه کفر کرده. و با اون میگن تو کفرهم بهذه الکلمه، گفتن به همین قدر کلمه نفر تکفیر میکنه. قال این هذا من ایسر او من احسن ما یظهرون، گفت این سخن بسیار خوردی است که اونا آشکار میکنن، بیان میکنن، اینا کفریات زیادی دارن، یک کفر نیست ده ها کفر دارن اینها. و روایت دیگر که از یحیی بن معین رحمه الله است از امام جرح و تعدیل است که او میگه انه یعید صلاة الجمعه مذ اظهر عبدالله ابن هارون المأمون، یعنی القرآن مخلوق، از زمانی که مأمون کافر علیه لعنت الله والملائکه والناس اجمعین، اما کسی که جهمیه را روش داد، کسی که دولت جهمیه را بنا کرد و ائمه اهل سنت شکنجه میکرد و تعظیم میکرد، میگه یحیی بن معین رحمه الله میگه از زمانی که مأمون که از آشکار شد و این جهمیه که از قدرت پیدا کردن، میگه ما نمازهای خود عاد میکردم، نمازهای جمعه خود عاد میکردم، نمازهای جمعه خود اگر پشت آنها میخواندم پس میامدم با خانم میخواندم. و به همین شکل از امام احمد روایت است ایام کان یصلی الجمعه الجهمیه قلت له الجمعه قال انا اعیده و متى ما صليت خلف احد ممن يقول القرآن مخلوق فاعید قلت و بعرفه قال نعم. از امام احمد روایت است که او میگه ما در زمانی که جهمیه بودن نمازهای جمعه را و هر نمازی را که از من اعاده میکردم، از او پرسیدم که حتی در عرفه، گفت بله حتی در عرفه که نماز خودم دوباره عاد کردم، اگر از روی مجبوری بود پوش آنها نماز خواندم پس آمده نماز خود عاد کردیم. و روایت دیگری که از خارجه است، خارجه گفتیم یکی از ائمه اهل سنت میباشه، میگه کفرت الجهمیه فی غیر موضع من کتاب الله عز وجل قوله من الجنه تفنى وقال الله عز وجل إن هذا لرزقنا ما له من نفاد فمن قال إنها تنفد فقد كفر. میگه جهمیه میگه در خیلی جاها کافر شدن، تنها ایگه نیست که گفته باشن قرآن مخلوق است، کفریات زیادی دارن. کسی با یکی از صفات الله تعالی را انکار بکنه کافر میشه، کسی یک آیت الله تعالی را تکذیب بکنه به یک شکل یک تعویل بکنه که صفات الله تعالی که تعطیل شوه، یک تعویل بکنه که صفات الله تعالی رو باطل بکنه، انسان کافر میشه. میگه یکی از کفر جهمیه است که گفتن جنت فنا میشه، در حالی که الله تعالی میگه ان هذا لرزقنا ما له من نفاد، این جنت که از رزق ماست و این فنا شدنی نیست. و میگه هر کس که بگه این فنا میشه میگه فقط کفر و کافر شدگی است. و قال عز وجل اکلها دائم و ظلها، الله سبحانه و تعالی از جنت یاد میکنه که از نعمتهای جنت که او همیشه از دائم است و فنا شدنی نیست. فمن قال لا يدوم فقد کفر، کسی که بگه که همیشگی نیست او کافر شدگی است.
وقال الله عز وجل لا مقطوعة ولا ممنوعة فمن قال إنها تنقطع فقد كفر. الله تعالی از نعمتهای جنت یاد میکنه که اصلا قطع شدنی نیست، یعنی هیچ وقت فنا نمیشه، هیچ وقت خل تمامی نداره. اگر کسی بگه که تمام میشه و از بین میره فقط کفری کافر شدگی است. وقال عز وجل عطاء غیر مجذوذ. الله سبحانه و تعالی از نعمتهای جنت یاد کرده که بخشیشی است که اصلا فنا شدنی نیست، قطع شدنی نیست. میگه فمن قال انها تنقطع فقد کفر. کسی بگه که قطع میشه از بین میره میگه این کافر شدگی است. روایت دیگری که از محمد ابن یوسف الفاریابی است و میگه من قال القرآن مخلوق فهو کافر. کسی که بگه قرآن مخلوق است او کافر است. و با او میگن امام لالکایی از طریق مروزی روایت میکنه که به فاریابی رحمه الله میگن آیه سخن از امام ثوری، از سفیان ثوری شنیده؟ قال سمعته من علما. گفت نه تنها از سفیان بلکه از خیلی از علما شنیدم این مسئله را. باب دیگه ای که امام عبدالله گذاشته قول العلماء في القرآن ومن حفظ لنا عنه انه قال القرآن كلام الله عز وجل ليس بمخلوق. سخنان علما را میاره، علمای اهل سنت میاره که در مورد قرآن سخن گفتن و گفتن که قرآن که از کلام الله سبحانه و تعالی می باشه و این مخلوق نیست. قرآن که از کلام الله سبحانه و تعالی است و مخلوق نمی باشه. و همه اعتقاد که از همه اعتقاد اهل سنت که از امام لالکایی رحمه الله در شرح اعتقاد اهل سنت که 3 جلد می باشه در ازو میگه فهؤلاء 550 نفسا. از 550 تابعی و ائمه اهل سنت که بودن غیر از صحابه، فقط از تابعین از ائمه اهل سنت که بودن، از کل آنها عقیده اهل سنت امام لالکایی رحمه الله در کتاب خود نقل کردگی است. این همی عقاید اهل سنت کلا نقل کرده که به هیچ شک و شبهه نیست. امام عبدالله ابن رحمه الله از پدر خود امام احمد رحمه الله نقل میکنه سمعت ابي رحمه الله وسأله عبد الله بن عمرو المعروف بمشكدانه عن القرآن فقال كلام الله عز وجل وليس بمخلوق. عبد الله بن عمر از امام احمد از قرآن در مورد قرآن از او پرسید و امام احمد گفت کلام الله عز وجل وليس بمخلوق. قرآن کلام الله سبحانه وتعالى و مخلوق نمی باشه. سمعت ابي رحمه الله مرة اخرى سئل عن القرآن فقال كلام الله عز وجل ليس بمخلوق ولا تخاصم ولا تجالس من يخاصم. و از امام احمد رحمه الله سوال میشه در مورد قرآن، میگه قرآن کلام الله سبحانه و تعالی است و قرآن مخلوق نمی باشه. و میگه در این مورد با کسی جدل نکنین، با کسی مخاصمه یعنی مناظره نکنین. در این مورد که از ائمه اهل سنت هر کدامشون در کتابهای خود باب گذاشتن، نهی کردن از این که اهل سنت برن با اهل بدعت گفتگو بکنن، مناظره بکنن، با آنها جدل بکنن، یک و دو بگن. اهل سنت، ائمه اهل سنت ایره منع کردن. و در اینجا که اشاره میکنه انشاءالله اگر به وقتش رسید و بیشتر توضیح میتیم انشاءالله. روایت دیگری که از حسین ابن ابراهیم ابن اشکاب است میگه القرآن کلام الله عز وجل غیر مخلوق و من قال هو مخلوق فهو کافر. قرآن که از کلام الله سبحانه و تعالی است و غیر مخلوق است و کسی که بگه این مخلوق است او کافر است. و روایت دیگری که از عاصم ابن علی ابن عاصم است میگه قرآن کلام الله سبحانه و تعالی است و میگه و اراه قال لیس بمخلوق. و قرآن که از مخلوق نمی باشه. و روایت دیگری که از هارون الفراوی است میگه القرآن کلام الله عز وجل. قرآن کلام الله تعالی است و لیس بمخلوق، مخلوق نمی باشه. و از عبدالوهاب ابن الحکم الوراق روایت است که میگه القرآن کلام الله عز وجل و لیس بمخلوق. قرآن کلام الله تعالی است و مخلوق نمی باشه. و روایت دیگری که از سفیان ابن وکیع است میگه القرآن کلام الله عز وجل و لیس بمخلوق. قرآن کلام الله تعالی است و مخلوق نمی باشه. روایت دیگری که میخوانیم از خود امام ابو عبدالرحمن رحمه الله است، امام عبدالله که از کنیش ابو عبدالرحمن می باشه. و روایت میکنه که زمانی که قدرت متوکل علی الله امیر المؤمنین به دست گرفت، الله تعالی به وسیله او کس بازم فتنه جهمیه که الله او را فتنه جهمیه را خنثی کرد، جهمیه از بین رفتن. او کس نامه را نوشته کرد به امام احمد رحمه الله و از او پرسان کرد در مسئله قرآن که به من کمی وضاحت بده و برش گفت که اسألك عن امر القرآن لا مسألة امتحان ولكن مسألة معرفة بصيرة. من نمیخوایم که واسه امتحان بگیرم مثلی که معتصم و مثل که مأمون کافر که از
اینا امتحان میگرفتن. گفت من میخوایم که فقط مسئله را بفهم، مسئله را بیشتر بفهم، بصیرت من برش واز بشه و میخوایم مسئله را بفهمم. و امام احمد رحمه الله به فرزندش گفت کتاب بنویس. کتاب نوشت، یک رساله را نوشت، رساله را فرستادن به متوکل. رساله را ابتدا بردن به وزیرش، بردن به وزیر متوکل، بردن که او رساله را به متوکل برسانه. و امام احمد گفت این امرکم ان تنقصوا منه شیئا فانقصوا له و ان زاد شیئا فردوه الیه حتی اعرف ذلك. گفت اگر به شما امر کرد که یک چیزی را از این کم بکنین پس کم بکنین، و اگر خواست که چیز از این اضافه بکنین پس او را بیارین که ببینم چی میخواد، چی چیزا میخواد اضافه بکنم. میگه این کتاب که از وقتی که وزیر خان این رساله را وزیر خان، رساله وزیر گفت که فقط کم دعا در حق خلیفه بکنی، به خاطر که خلیفه که به دعا خوشحال میشه. باز امام احمد رحمه الله دعا را به او اضافه کرد و کتاب به این شکل نوشت. گفت الى عبید الله ابن یحیی که وزیر متوکل می باشه. گفت احسن الله عاقبتك ابا الحسن في الامور كلها و دفع عنك مکاره الدنيا والآخرة برحمته. الله سبحانه و تعالی عاقبت تو را در کل امور نیک بکنه ابا الحسن، و الله تعالی سختی دنیا و آخرت به رحمت خودش از دور بسازه. میگه به تو نوشتم فقد كتبت اليك رضي الله عنك بالذي سأل عنه امیر المؤمنین ایده الله من امر القرآن بما حضرني. میگه از او چیزی که امیرالمومنین از در مسئله قرآن از من پرسان کرد، ما برش نامه را به تو فرستادم، تو به او برسان. و این اسأل الله عز وجل ان يديم توفیق امیرالمومنین عزه الله و تأییده. و از الله سبحانه و تعالی میخوام که الله تعالی توفیقات امیرالمومنین بیشتر بکنه، الله را عزت بده و الله را یاری بده. فقد كان الناس في خوض من الباطل واختلاف شديد ينغمسون فيه حتى أفضت الخلافة إلى أمير المؤمنين أيده الله عز وجل. مردم در یک دوراهی، در چهارراهی بگیم، در یک گفتگوی، در یک چیزی قرار گرفته بودن، فکر میکردن در کدام سو برن، اختلاف زیادی بود تا زمانی که خلافت به امیر المؤمنین متوکل آمد. فنفى الله تعالى بامیر المؤمنین عزه الله كل بدعة وانجلى عن الناس كل ما كان فيه من الذل وضيق المحابس. الله سبحانه و تعالی بدعت به وسیله امیر المؤمنین از بین برد و مردم آشکار کرد، و ذلتی که به اهل اسلام آمده بود الله تعالی ذلت برداشت. و حتی در زندان ها بودن اهل اسلام مؤمنین، در زندان ها بودن به خاطر مسئله قرآن، مسئله عقیده. الله تعالی اونا را از او سختی خلاص کرد. فصرف الله عز وجل ذلك كله. الله سبحانه و تعالی کل سختی ها و مشکلاتی که به اهل اسلام الله تعالی اونا را برداشت و ذهب به بامیر المؤمنین عزه الله و نصره. و وسیله امیر المؤمنین الله تعالی را عزت بده و یاری بده، ای مشکلات الله تعالی برداشت. ووقع ذلك من المسلمين موقع عظيم. در حقیقت امیر المؤمنین کار بزرگی را انجام داد به مسلمانان. و دعوا الله عز وجل امیر المؤمنین، و ما الله سبحانه و تعالی به حق امیر المؤمنین دعا میکنم. فاسأل الله تعالی ان يستجيب في امیر المؤمنین صالح الدعاء و يتم ذلك لامیر المؤمنین ادام الله عزه و يزيد في نیته و يعينه على ما هو عليه. و از الله سبحانه و تعالی میخوام که دعای نیک ما را بر حقش قبول بکنه و این چیز به وسیله و ای را به امیر اون به اتمام برسانه. الله تعالی او را عزت بده و او را بر نیتهایش اضافه بکنه و او را یاری بده به او چیزی که میخواه. قال ابی، امام ابو عبدالرحمن عبدالله میگه امام احمد، پدرم امام احمد نامه را نوشت. نامه ای که به متوکل امیر اون نوشته است از اینجا شروع میشه. ابتدا روایت رمیار از عبدالله بن عباس رضی الله عنهما انه قال لا تضربوا كتاب الله عز وجل بعضه ببعض فإن ذلك يوقع الشك في قلوبكم. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما میگه که قرآن این کتاب الله را که از بعضش با بعض دیگر نزنین، به خاطر که این در قلب شما شک واقع میکنه. اگر شما بعضی از متشابهات قرآن بیارین، در بعضی از متشابهات با او چنگ بزنین و با او خدا گفت در چی قرار بتین، یعنی حتما شک در قلبهایتان پیدا میشه. و این متشابهات که از به خاطر امتحان بندایش میباشه، الله تعالی بندایش قسم قسم امتحان میکنن. مثل که در اون زمان به همین شکل جهمیه رو به همین شکل الله تعالی مردم امتحان کرد، مردم زیاد و فتنه جهمیه گرفتار شدن، مردم کافر شدن. الله سبحانه و تعالی هر زمان که از بندایش امتحان میکنه. مثل که قوم موسی علیه السلام با گوساله امتحان کرد، الله تعالی با سامری قوم موسی علیه السلام امتحان کرد. و به همین شکل الله سبحانه و تعالی بندهایش در هر زمان با وسیله کتابش، با وسیله آیاتش، با وسیله هر چیزی که الله سبحانه و تعالی خودش بخواد بندهایش امتحان میکنه. و در ادامه امام احمد میگه عن عبدالله بن عمرو رضی الله عنهما ان نفرا كانوا جلوسا بباب النبي صلى الله عليه وسلم فقال بعضهم الم يقل الله عز وجل كذا
گروهی از مردم در نزد باب پیامبر صلی الله علیه و سلم در دروازه خانه رسول صلی الله علیه و سلم نشسته بودن و با هم گفتگو میکردن، میگفتن الله تعالی چنین نگفت، الله تعالی چنین گفت، چنین نگفت، با هم دیگر گفتگو میکردن، یعنی جدل میکرده با هم دیگه، یکی شی آیت میگفت یکی دیگه شی آیت میگفت. فسمع ذلك رسول الله صلی الله علیه و سلم فخرج كانما فقع في وجه حب الرمان. رسول صلی الله علیه و سلم بیرون شدن در حالی که صورتشان مثل دانه انار سرخ شده بود، بسیار خشمگین بودن. فقال ابي هذا امرت ان تضربوا كتاب الله عز وجل بعضه ببعض. آیا شما به همین چیز امر شده بودین کتاب الله را بعضیش و بعضی دیگر بزنین، به همین شکل مثال بتونید آیات قرآن بگیرین، یکی تون از آیات استدلال بکنین، یکی دیگر از آیات استدلال بکنین. انما ضلت الامم قبلكم في مثل هذا. بیگمان امتهای قبلی گمراه شدن به مثل اینمی چیزی بود که شما میخواین انجام بدین، به همین چیزا که از امتهای قبلی گمراه شدن. انکم لستم مما هاهون فی شیء. شما در این چیزا حق ندارین که دست درازی بکنین. انظروا الذی امرتم به فاعملوا به. نگاه بکنید به اون چیزی که به شما امر شده به او عمل بکنید. انظروا الذی نهیتم عنه فانتهوا. و نگاه بکنید به اون چیزی که به شما نهی شده خود از اون چیز باز بدارین. وروي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مراء في القرآن كفر. ورواية از أبي هريرة است که از پیامبر صلی الله علیه وسلم روایت میکنه که گفتگو در مورد قرآن، جدل در مورد قرآن این کفر است. و امام ابن بطه رحمه الله در کتاب خود الابانة الكبرى میگه مراد از این کلمه المراء که در این حدیث بیان شده، رسول صلی الله علیه وسلم گفتن شما لجبازی نکنین در قرآن، جدل در قرآن نکنین که کفرن این کفر است. میگه المراء بین اصحاب الاهواء و اهل المذاهب والبدع. میگه این در بین اهل اهواس، اهل هواس هاست که اهل مذاهب و اهل بدعت ها می باشه که در مذهب اهل سنت نیستن. اهل بدعتی که میان در مورد آیات قرآن که با هم جدل میکنن، لجبازی میکنن، گفتگو میکنن. و هم الذين يخوضون في آیات الله. کسانی که در مورد آیات الله سبحانه و تعالی جدل میکنن، گفتگو میکنن. و یتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه و ابتغاء تأویله الذي لا يعلمه الا الله والراسخون في العلم. میگه و اونا پیروی میکنن از آیات متشابه، میخوان که فتنه رو بیارن. غیر از الله سبحانه و تعالی کسی نمیدونه و غیر از کسایی که اهل علم هستن و راسخین در علم هستن. یتأولونه باهوائهم. این مردم اهل بدعت کسی قرآن آیات قرآن میگیرن با هوسهایش خون، با هوسهای خود ایرا تأویل میکنن و یفسرونه باهوائهم، با اهوا و هوسهایشان تفسیر میکنن. و یحملونه على ما تحمله عقولهم. و ایرا حمل میکنه با اون چیزی که عقلهایشان حمل میکنه. فیضلون بذلك و یضلون من اتبعهم علیه. و از این بواسطه از این کس بواسطه آیات قرآنی که آیات متشابه که از خودشان هم گمراه میکنه و مردم دیگر هم گمراه میکنن و کسایی که از اونها پیروی میکنن اونها هم گمراه میشن. و در این حدیث ابی هریره رسول صلی الله علیه و سلم میگن که لجبازی و گفتگو در قرآن کفر است. وروي عن أبي جهيم رضي الله عنه رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تماروا في القرآن فإن مراء فيه كفر. رسول صلی الله علیه و سلم میگن شما در مورد قرآن جدل بازی نکنین، لجبازی نکنین که این گفتگو و لجبازی در مورد قرآن کفر است. سخن دیگری که امام احمد متوکل نوشته کرد از عبدالله بن عباس رضی الله عنهما است که او روایت میکنه، میگه قدم على عمر بن الخطاب رضی الله عنه رجل فجعل عمر يسأله عن الناس. مرد در نزد عمر رضی الله عنه آمد و عمر رضی الله عنه از مردم پرسان میکرد. فقال یا امیر المؤمنین قد قرأ القرآن منهم كذا و كذا. گفت ای امیر المؤمنین، گفت اونا کس به شکل قرآن خواندن، به شکل خواندن. قال ابن عباس رضي الله عنهما فقلت والله ما أحب أن يتسارع يومهم هذا في القرآن هذه المسارعة. ابن عباس رضی الله عنهما میگه ما گفتم که والله ما دوست ندارم که به این شکل در مسئله قرآن که در آیات قرآن این رقم سرعت بکنن، این رقم یعنی مسارعه بکنن با هم، کسی یکی از این آیات دلیل بیاره، یکی از این آیات دلیل بیاره، یعنی جدل در مورد قرآن بکنن. هدف ابن عباس رضی الله عنهما این است که میگه ما دوست ندارم به این شکل اینا جدل بکنن در مورد قرآن. میگه فزبرني عمر رضی الله عنه ثم قال مه. میگه عمر رضی الله عنه مرا منع کرد، گفت استاد شو، گفت صبر کن. میگه فانطلقت الى منزلي مكتبئا حزينا فبين انا كذلك اذ اتاني رجل فقال اجب امير المؤمنين. میگه ما از اینکه عمر رضی الله عنه مرا نماند که گپ بزنم، میگه کمی ناراحت شدم و اندوهگین آمدم به خانه. میگه من به خانه بودم که میگه مردی آمد به من گفت که بیا که امیر المؤمنین آمدگی است دم دروازه. سبحان الله، تواضع عمر رضی الله عنه است، امیر المؤمنین است و وزیر رسول صلی الله علیه و سلم می باشه و صحابی بزرگ است
و به خاطر که ابن عباس میبینه، ابن عباس یعنی کوچکترین صحابه است، میبینه که کمی ناراحت شده، میایم از به در خانهش میگه چرا ناراحت شده، گپ چی است؟ سبحان الله، این تواضع صحابه است. میگه فخرجت فاذا هو بالباب ينتظرني فاخذ بيدي فخلى بي. میگه بیرون شدم در حالی که امام امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی الله عنه در دروازه خانه منتظر بود، از دست من گرفت و با من تنها خلوت کرد. فقال ما الذي كرهت مما قال الرجل آنفا. گفت چی سبب شد که از اون چیزی که اون مرد گفت در چند پیشتر بدت آمد از سخن از او؟ میگه گفتم یا امیر المؤمنین متى يتسارع هذه المسارعه يحتق. میگه گفتم ای امیر المؤمنین هر زمانی که مردم در مورد آیات قرآن این رقم با هم مسارعه بکنن، این رقم با هم جدل بکنن. میگه متى ما يحتق يختصم، هر زمانی که با هم جدل کردن اختلاف، متى ما يختصم يختلف، هر زمانی که با هم در مورد آیات قرآن جدل کردن و مخاصمه کردن، دشمنی کردن، اختلاف پیدا میکنن. متى ما يختلف يقتتل، و هر زمانی که با هم اختلاف کردن با هم دیگر پس میکشن، قتل میکنن. عمر رضی الله عنه میگه لله ابوک ان كنت لاكتمها الناس حتى جئت بها. میگه لله ابوک کلمه مدح است، کلمه توصیفی است، یعنی معناش است که یعنی الله پدرت چه رقم فرزند داره. سبحان الله، کلمه توصیفی است که به انسان کلمه عربی است به کار برده میشه، به همین شکل لله در رکم گفته میشه. امام عمر رضی الله عنه میگه اگر من میبودم، میگه لاکتمها الناس، پنهان میکردم از مردم، حتی جئت بها، تا که تو را آوردی. روایت دیگری که امام احمد به متوکل علی الله نوشته است از جابر بن عبدالله رضی الله عنهما است. میگه کان نبی صلی الله علیه و سلم یعرض نفسه علی الناس بالموقف فیقول هل من رجل یحملنی الی قومه. میگه رسول صلی الله علیه و سلم زمانی که حجاج می آمدن به مکه قبل از هجرتشان میرفتن ایستاد میشدن و اونا میگفتن هل من رجل یحملنی الی قومی، آیا کسی از شما هست که مرا به قومش ببره؟ فإن قریشا قد منعونی ان ابلغ کلام ربی عز وجل. میگه زیرا قریش مرا منع کردن ای که کلام رب خدا به آنها برسانم. هدف امام احمد رحمه الله است که از این احادیث ثابت میکنه که قرآن کلام الله است و کلام که صفت الله سبحانه و تعالی می باشه و صفت الله تعالی هرگز مخلوق نمی باشه. هر کسی که بگه که صفت الله مخلوق است او کافر میشه، یعنی الله تعالی صفت نداشت تا زمانی که الله تعالی خودش خلق کرد، معاذ الله. وروي عن جبير بن نفير رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم لن ترجعوا إلى الله عز وجل بشيء أفضل مما خرج منه، يعني القرآن. جبير بن نفير روایت میکنه از رسول صلی الله علیه وسلم، رسول صلی الله علیه وسلم میگن شما چیزی بهتر به الله سبحانه و تعالی برگشت کردن نمیتونین. او چیزی که از الله سبحانه و تعالی خارج شده است، مما خرج من، او چیزی که از الله تعالی خارج شده، یعنی الله تعالی سخن گفته از کلام الله تعالی است، یعنی قرآن است. فضیلت قرآن رسول صلی الله علیه و سلم در اینجا بیان میکنه و در اینجا میگن که قرآن کلامی است که از نزد الله سبحانه و تعالی خارج شدگی است. وروي عن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما تقرب العباد إلى الله عز وجل بمثل ما خرج منه، يعني القرآن. و در این حدیث رسول صلی الله علیه وسلم میگن بنده ها به الله به هیچ چیزی به مثل او چیزی که از او خارج شدگی است نمیتونن تقرب بکنن از حساب عبادات، یعنی در عمل کردن با قرآن، تلاوت کردن قرآن، درس دادن قرآن، یاد گرفتن علم قرآن، کل از این میگن. و هدفی است که رسول صلی الله علیه و سلم در اینجا میگن قرآن که از خارج شدگی است از الله سبحانه و تعالی، بمثل ما خرج من، با چیزی که از الله سبحانه و تعالی خارج شدگی است، یعنی قرآن می باشه. و روایت دیگری که از عبدالله بن مسعود رضی الله عنه است که میفرماید جرد القرآن ولا تكتب فی شیء الا کلام الله عز وجل. میگه جرد القرآن یعنی با پوست یا به هر چیزی که قرآن می نویسین فقط قرآن بنویسین، احادیث هیچ چیز ننویسین. احادیثی که رسول صلی الله علیه و سلم میگه اونا رو به قرآن نوشته نکنین. ولا تكتبوا فی شیء، چیز رو به اون ننویسین الا کلام الله عز وجل، مگر کلام الله سبحانه و تعالی را. و در این جمع که از کلمه کلام که از به قرآن به کار برده شده. و هدف امام احمد مزمی است که وقتی که امام و صحابی بزرگوار عبدالله بن مسعود رضی الله عنه قرآن که از کلام الله گفتگی است و قرآن کلام الله است، کلام که صفات الله می باشه و صفات هرگز مخلوق نمی باشه. وروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال إن هذا القرآن كلام الله عز وجل فضعوه على مواضعه.
و روایت از عمر ابن خطاب رضی الله عنه که میفرماید این قرآن که از کلام الله سبحانه و تعالی است، پس او را در جایش بگذارین. و قال رجل للحسن البصري يا ابا سعيد اني اذا قرأت كتاب الله عز وجل وتدبرت ونظرت في عملي كدت ان آيس وينقطع رجائي. فقال له الحسن ان القرآن كلام الله عز وجل واعمال بني آدم الى الضعف والتقصير فاعمل وابشر. کسی به امام حسن بصری گفت که تابعی بزرگوار است، سید التابعین رحمه الله، گفت ای ابا سعید، ما که قرآن که میخوانم و فکر میکنم، تدبر میکنم و به عمل خود نگاه میکنم، من مایوس میشم و امیدم قطع میشه. قرآن میبینم، آیات قرآن میبینم، عذاب و از عذاب دوزخ اینا گفته شده و اینا میبینم و عمل خود میبینم، مایوس میشم. حسن بصری رحمه الله میگه که قرآن کلام الله سبحانه و تعالی است و اعمال بنی آدم که ضعیف است و انسان ها که در تقصیر هستن و کوتاهی دارن، گناه و کوتاهی های زیادی دارن. میگه فاعمل و ابشر، عمل بکو و یعنی ان شاء الله به تو مژده است، بشارت است. قال فروة بن نوفل الاشجعي كنت جارا لخباب وهو من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فخرجت معه يوما من المسجد وهو آخذ بيديه فقال يا هنا تقرب إلى الله عز وجل بما استطعت فإنك لن تتقرب إلى الله عز وجل بشيء أحب إليه من كلامه. فروه بن نوفل اشجعی میگه من همسایه بودم با خباب بن ارت رضی الله عنه، یکی از اصحاب بزرگوار رسول صلی الله علیه وسلم. میگه یک روز از مسجد با او بیرون شدم، او دست مرا گرفت و گفت به الله تقرب بکو به هر وسیله‌ای که میتونه، و باز گفت که فإنك لن تتقرب إلى الله عز وجل بشيء أحب إليه من كلامه، تو به چیزی بهتر از کلام الله سبحانه و تعالی نمیتونی که به او تقرب کنی. یعنی قرآن یاد بگیر، علم قرآن یاد بگیر، تجوید و حفظ و قرائت و چیزا را یاد بگیر و قرآن به مردم برسان و قرآن تلاوت بکنی، بهترین است، چون کلام الله سبحانه و تعالی از بزرگترین عبادات می باشه. وقال رجل للحكم ابن عتيبة ما حمل اهل الاهواء على هذا، یک مرد به حکم ابن عتیبه گفت چی شده این مردم اهل بدعت چرا ایتو شدن؟ گفت قال الخصومات، بخاطر گفت اینا در مورد قرآن که از با هم گفتگوها کردن، این جدل و این گفتگوها که از آخرش خوبیت نداره و دیدیم که رسول صلی الله علیه وسلم از جدل، از گفتگو در مورد آیات قرآن نهی کردن، صحابه نهی کردن، ائمه سلف نهی کردن و احادیث زیادی هست. وقال معاوية بن قرة وكان أبوه ممن أتى النبي صلى الله عليه وسلم إياكم وهذه الخصومات فإنها تحبط الأعمال. معاوية بن قرة که پدر صحابی رسول صلی الله علیه وسلم میباشه، میگه دور باشین از خصومات، دور باشین از خصومات، از جدل ها، از گفتگوهای ناحق که تحبط الاعمال، اعمال شما را حبطه میکنه، از بین میبره. وقال ابو قلابه وكان ادرك غير واحد من اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم. ابو قلابه یکی از تابعین است که خیلی از صحابه، خیلی از یاران رسول صلی الله علیه وسلم دیدگی است. میفرماید لا تجالس اصحاب الاهواء او قال اصحاب الخصومات، گفت شما با اهل اهوا، اهل هوا یعنی اهل بدعت، با اینها اهل کسانی که با آیات قرآن که از گفتگو جدل میکنن، کسانی که از آیات متشابه پیروی میکنن، آیات محکمات میمانند، از متشابهات پیروی میکنن، با اونها اصلا نشینین، با اونها جدل نکنین. فإني لا آمن ان یغمسکم فی ضلالتهم و یلبس علیکم بعض ما تعرفون. میگه ما یعنی شما را در امان نمیبینیم که شما را گمراه نسازن یا شما به چیزی شما را آلوده نسازن به بدعتی که آنها دارن. در حقیقت ائمه سلف کلشان اهل سنت است، بر حذر میدادن از اینکه با اهل اهوا، با اهل بدعت بشینن. اهل سنت با جهمیه کس با آسانی نمیشیشتن که گفتگو بکنن، با قدره نمیشیشتن گفتگو بکنن، نمیخواستن که سخنای آنها را بشنون، نمیخواستن که بدعتهای آنها را بشنون. مثل که امروز مردم بعضی از کسایی که خود دعوتگر میگیرن شب و روز در گفتگو در جدل با اینها گرفتار هستن، میرن با روافض بحث میکنن، میرن با جهمیه بحث میکنن، با مرجئه بحث میکنن. اونا میان الله سبحانه و تعالی را دشنام میزنن، صحابه رسول الله را، ازواج رسول صلی الله علیه و سلم دشنام میزنن و اینا میرن گپای اونا را گوش میکنن، باز میخوان که در مقابل اونا ردیه بزنن، در حالی که صحابه رسول صلی الله علیه و سلم و اهل کسانی که تابعین بودن، ائمه سلف بودن، آنها خود دور نگه میداشتن که از اینکه با اهل بدعت گفتگو بکنن، با اهل بدعت جدل بکنن. میگه دخل رجلان من اصحاب الاهواء على محمد ابن سیرین. دو نفر از اهل اهوا در اینجا که زمان قدریه هاست، در اون زمان که از قدریه ها بودن، قدریه ها به محمد ابن سیرین تابعی بزرگوار داخل شدن و برش گفتن یا ابابکر نحدثک بحدیث، گفتن ما با تو یک حدیث را میخوانیم. گفت قال لا، گفت نه نخوانیم. قال فنقرأ عليك آية من كتاب الله عز وجل، گفتن خیلی یک آیتی از کتاب الله سبحانه و تعالی را به تو میخوانیم. قال لا. محمد ابن سیرین رحمه الله میگه لتقومان عني او لاقوم
لأقومن میخیزین یا ما بخیزان. فقام الرجلان فخرجا، میگه او 2 نفر خیستند و بیرون شدن. یعنی ابن سیرین رحمه الله نخواست که سخن از اونها رو بشنوه، نخواست که آیاتی که اونا میخوان آیه قرآن رو بشنوه، نخواست که از اونها که از اما حدیثی که میخواست بخوان حدیث بشنوه. فقال بعض القوم یا ابا بکر ما كان عليك ان يقرأ آية من كتاب الله عز وجل. گفتن ای ابا بکر گفتن به ابن سیرین رحمه الله، گفتن به کنیش از با او گفتن من چرا نمانده که آیاتی از قرآن به تو بخوانم؟ میگه فقال محمد بن سیرین انی خشیت ان یقرأ علی آیه فیحرفانها فیقر ذلك فی قلبی. میگه من ترسیدم که این آیات را بخوانن و معنایش تحریف بکنه و یک از در قلب ما داخل شود. وقال رجل من اهل بدع لایوب السختیانی یا ابا بکر اسألك عن کلمه فوله يقول بيده لا ولا نصف كلمه. سبحان الله. یک مرد از اهل بدعت به ایوب سختیانی گفت که اسألك عن کلمه، گفت که من یک از کلمه از تو سوال میکنم. امام ایوب سختیانی که از او پشت کرد و او میگفت که اشاره میکرد یک کلمه برات میگم، میگفت لا ولا نصف کلمه، میگه نصف کلمه با تو اجازه نیست که با من بگی. سبحان الله، نصف کلمه میگه اجازه نیست که با من بگی. وقال ابن طاووس لابن له وتكلم رجل من اهل بدع يا بني ادخل اصبعيك في اذنيك حتى لا تسمع ما يقول ثم قال اشدد. ابن طاووس با فرزندش میگه در حالی که یک از اهل بدعت سخن میگه و فرزندش گفت دستای خود به گوشایت ببر تا که از اهل بدعت چیزی نشنوی. خب گوشایت محکم که از اون چیزی نشنوی. اینا ائمه اهل سنت ما بودن، اینا کسانی بودن که اینا دین خود میفهمیدن، اینا کسانی بودن که صحابه را دیده بودن، از صحابه یاد گرفته بودن، اینا ائمه بودن، پیشوایان ما بودن. اینها نمیخواستن که از اهل بدعت چیزی را بشنون، نمیخواستن که با اونها بشینن، نمیخواستن که سخنانشان را بشنون، حتی نمیخواستن که آیات قرآن یا حدیثی که آنها میخوانن اونها را بشنون. امروز سبحان الله به حد شده مردم میرن پیش اهل بدعت درس میخوانن، و به او افتخار هم میکنن، میگن ما مستری از فلان، از پیش فلان ملاهای کافر داریم، پیش فلان ملاهای جهمی مدخلی، پیش آنها رفتیم و درس خوانیم، از اونها که از ما ماستری داریم، دکترا داریم، سند داریم، در حالی که صحابه و تابعین و ائمه سلف که بودن نهی میکردن که برین از نشستن با اهل بدعت، حتی نهی میکردن کلمه از اهل بدعت ما بشنویم، چی برسه که با اونها بشنن و شاگرد آنها بشن، از اونها درس یاد بگیرن. حتی به امروز به سرحد رسیده که امروز افتخار میکنن به او سندهایشان و به اهل سنت میگن که شما چی سند دارین، شما پیش کدام ملا درس خواندن. منظورشان از ملا هم ملای کافری است که امروز در بعضی پوانتون ها درس میتن. وقال عمر بن عبد العزيز من جعل دينه غرضا للخصومات اكثر تنقل. عمر بن عبد العزيز میگه کسی که دین خود غرضی برای خصومات، غرضی برای گفتگوها جور بکنه، اکثر تنقل یعنی از هر مذهب به هر مذهب میره. انسان کسی که خود با خصومات، با گفتگوها چی بکنه، از هر مذهب به مذهب دیگر میره. و در کتاب شرعی امام ماجری میگه امام مالک امام یکی از ائمه اهل سنت، از ائمه مشهور اهل سنت رحمه الله، میگه او از مسجد بیرون شد، به یک جای نشسته بود که با دست خود تکیه کرده بود. یکی از اهل بدعت، از اهل ارجاء به نام ابو الجویری آمد که با امام مالک گفت که اسمع منی شیء نکلمک به، گفت از من چیز را بشنو با تو میگم، او حاجوک و اخبروک برای، و ایره با اونها دلیل با تو پیش میکنه و نظر خودم میگم. و امام مالک رحمه الله گفت فین غلبتنی، گفت اگر به من غالب شدی، قال این غلبتو که اتبعتنی. امام مالک رحمه الله گفت اگر تو به من غلبه کردی، گفت اگر غلبه کردم از من پیروی میکنی، او مرجعی. گفت امام مالک گفت فان جاء رجل آخر فکلمنا فغلبنا، گفت اگر مرد دیگری آمد او با ما گفتگو کرد و او ما را قانع کرد، باز ما گپ از او میگیریم، از او پیروی میکنیم. قال نتبعه، او مرجعی گفت بله از او پیروی میکنیم. قال مالك امام مالك گفت يا عبد الله بعث الله محمدا بدين واحد وأراك تنتقل من دين إلى دين. الله سبحانه و تعالی محمد علیه السلام را به یک دین فرستاد و تو را میبینیم که از یک دین به دین دیگر انتقال پیدا میکنی. و باز امی قول عمر بن عبد العزيز رحمه الله را خوان من جعل دینه غرضا للخصومات اکثر التنقل. و امام حسن بصری رحمه الله میگه شر داء خالط قلبا یعنی الهوا، بدترین مریضی او است که در قلب داخل شو، یعنی در قلب خلط بکنه. این چی از مریضی است که مریضی اهل هوا است. وقال حذيفة بن اليمان رضي الله عنه وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الله معشر القراء.
وخذوا طريق من كان قبلكم والله لئن استقمتم لقد سبقتم سبقا بعيدا ولئن تركتموه يمينا وشمالا لقد ضللتم ضلالا بعيدا او قال مبینا. حذیفه ابن یمان یکی از اصحاب بزرگوار رسول صلی الله علیه وسلم است، میفرماید ای معشر قرا، ای قاریان قرآن، از الله بترسید و راه کسانی را بگیرین که قبل از شما بودن، یعنی راه رسول صلی الله علیه وسلم و صحابیش بگیرین. والله لئن استقمتم لقد سبقتم سبقا بعیدا، اگر شما استقامت کردین به راه، استقامت کردین ان شاء الله شما سبقت کردگی هستین. ولئن ترکتموه شیئا یمینا و شمالا، اگر این راه صحابه را که از طرف راست و طرف چپتان انداختین، بفهمین که شما لقد ضللتم ضلالا بعیدا، بفهمین که شما یک گمراه شدین، یک گمراهی بسیار دوری. و امام عبدالله روایت میکنه از پدر خود که پدرش رحم الله نوشته میکنه به امیرالمومنین متوکل نوشته میکنه که من سند روایت از نوشته نکردم، به خاطر که از قسم خورده بودم که من دیگه سخن نگویم، یعنی درس نتم و سخن نگویم و احادیث روایت نکنم. یعنی امام احمد رحم الله قبل از وفات خود 8 سال قبل از وفات خود که از سخن گفتن از درس دادن منع شده بود، و گفت ایره که نوشته میکنم، یعنی به خاطر که امیر اون از من سوال کرده مجبور هستم میگیره نوشته کنم برش جواب بدم. امام احمد میگه اگر لازم میبود، اگر امی گپ نمیبود، اگر امی قسم نمیبود، لذکرتها باسانیدها، از سندهای روایت را مکمل برای تو نوشته میکردم. و در ادامه امام احمد رحمه الله میفرماید وقال الله عز وجل وان احد من المشركين استجارك فاجره حتى يسمع كلام الله ثم ابلغه مأمنه ذلك بانهم قوم لا يعلمون. الله سبحانه و تعالی میگه اگر یک مشرکی آمد از شما پناه تلویز و پناه بتین تا که کلام الله را بشنوه. و در اینجا کس الله سبحانه و تعالی به قرآن کلام به کار برده، کلام الله به کار برده. هدف امام احمد همی است که قرآن کلام الله است و کلام الله صفتی از صفات الله سبحانه و تعالی می باشه و صفت الله هرگز مخلوق نیست. و قال عز وجل الا له الخلق والامر، الله سبحانه و تعالی میگه خلق و امر از الله سبحانه و تعالی است، خلق جداست، امر جداست. فاخبر تبارک و تعالی بالخلق ثم قال والامر، میگه الله تعالی میگه اول خلق گفت بعد مسئله امر آورد. فاخبر ان الامر غیر الخلق، الله تعالی خبر داد که امر کس غیر از خلق می باشه. وقال عز وجل الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. فأخبر تبارك وتعالى أن القرآن من علمه. الله سبحانه وتعالى در سوره الرحمن میگه الرحمن علم القرآن. امام احمد در اینجا میگه که فأخبر تبارك وتعالى أن القرآن من علمه، الله تعالی در این آیت خبر داد که قرآن از علم الله سبحانه وتعالى است. وقال عز وجل ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت اهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. این آیت که در درس اولا بیان کردیم که در اینجا کلمه علم به کار برده شده به قرآن. الله تعالی میگه ولئن اتبعت اهواءهم بعد الذي جاءك من العلم، اگر از هوا و هوس یهود و نصارا پیروی کردی بعد از اینکه علم بر تو رسید، یعنی قرآن بر تو رسید، ما لك من الله من ولي ولا نصير، باز با تو هیچ و از غیر از الله کارسازی بر تو نمی باشه، از طرف الله هیچ کارسازی یاری دهنده بر تو نمی باشه. وقال عز وجل ولئن اتيت الذين اوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما انت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت اهواءهم من بعد ما جاءك من العلم انك اذا لمن الظالمين. و در اینجا الله سبحانه و تعالی میگه که یهود و نصارا که از قبله تو پیروی نمیکنن و تو از قبله آنها پیروی نمیکنی و اونها که از همدیگر پیروی نمیکنن. و الله تعالی میگه اگر از اهوا از هوس های یهود و نصارا پیروی کردی بعد از اینکه علم بر تو رسید، و علم که در اینجا قرآن است. فالقرآن من علم الله عز وجل. امام احمد رحمه الله میگه قرآن از علم الله سبحانه و تعالی است. و فی هذه الآیات دلیل على ان الذي جاءه صلی الله علیه و سلم من العلم هو القرآن. این آیات دلیل بر است که او چیزی که بر رسول صلی الله علیه و سلم از علم آمد که الله تعالی علم گفته و قرآن است. لقوله عز وجل ولئن اتبعت اهواءهم بعد الذي جاءك من العلم. وقد روي عن غير واحد ممن مضى من سلفنا رحمهم الله أنهم كانوا يقولون القرآن كلام الله عز وجل وليس بمخلوق. وميجا من روايات از غير واحد، يعني یک امام نیست بلکه از کل سلف. امام احمد میگه سلف یعنی قرن اول و دو نور امام احمد میگه از اونها میگه از کل از اونها روایت است، میگه اونا میگفتن قرآن کلام الله است و مخلوق نمی باشه.
وهو الذي أذهب إليه ولست بصاحب كلام ولا أرى الكلام في شيء من هذا. امام احمد میگه نظر مذهب ممی است، آیات قرآن است، احادیث رسول صلی الله علیه و سلم است و اقوال صحابه و تابعین است. ولست بصاحب الكلام، من که از اهل کلام نمی باشم، اهل کلام نیستم که ما جدل بکنم و گفتگو بکنم و اهل منطق اینا باشم. و کلام را کم هیچ چیزی نمیبینم، هیچ ارزش نمیتونم برای کلام الا ما كان في كتاب الله عز وجل و في حديث النبي صلى الله عليه وسلم وعن اصحابه وعن تابعين، فاما غیر ذلك فان الكلام فيه غیر محمود. میگه ما هیچ سخنی را ارزش نمیتونم مگر چیزی که در کتاب الله یا در حدیث رسول صلی الله علیه وسلم یا اصحابش یا تابعین باشه. اما اگر از اینا جدا بود فان الكلام فيه غیر محمود، و هر سخنی که خلاف اینها بود و ارزش نداره و محمود نیست، پسندیده نیست. و در اخیر امام احمد دعا میکنه و انی اسأل الله عز وجل ان یطیل بقاء امیر المؤمنین و ان یثبته و ان یمده منه بمعونة انه على كل شيء قدیر. و در اخیر امام احمد دعا میکنه به متوکل علی الله، به امیر دعا میکنه که الله را ثبات بده و الله تعالی او را یاری بده. الله سبحانه و تعالی بر هر چیز قادر است. آخر رساله ای که امام احمد نوشته کرده بود اینمی قدر بود. ما که از همین قدر اکتفا میکنیم ان شاء الله. باقی بابی درس ها را که از ان شاء الله فردا ادامه میتیم یا درس دیگر ان شاء الله ادامه میتیم ان شاء الله. الله سبحانه و تعالی به ما و شما توفیق بده. الله تعالی علم نافع به ما و شما نصیب بکنه. الله تعالی ما را پیروی از سلف و صالحین نصیب بکنه. الله سبحانه و تعالی ما را در مسیر سلف و صالحین، در مسیر رسول صلی الله علیه و سلم و صحابه و کسانی که از صحابه پیروی کردند در مسیر آنها قرار بده ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.